واقعا دوست داری بیزنس رو، باید ریسک پذیری خودتو تقویت بدی. ریسک درآمد، ریسک فشار کاری و ریسک از بین رفتن قسمتی از بیزنس. توی این قسمت میخوام 3 ویژگی شخصیتی بهت بگم که باید داشته باشی که بیزنست موفق بشه. اگه نداری هم نگران نباش، اونا رو باید تقویت کنی. اولین ویژگی ریسک پذیریه. من یه مثال واضح بهت بزنم. ببین روحیات یک کارآفرین، یک بیزنسمن و البته بیزنس وومن در مقایسه با یک کسی که کارمند عضو یک تیم هست اینجوریه. اگه شما 100 میلیون سر ماه چک داشته باشید و 50 میلیون تومان موجودی داشته باشید، کسی که کارمنده میگه بذار این 50 تومانه رو نگه دارم، یه پولی هم تلاش کنم به دست بیارم، قرض بگیرم، این 100 میلیون چک پاس شه. ولی کارآفرین، اون که بیزنس داره، چی میگه؟ میگه بذار این 50 میلیونه رو تبلیغ بکنم، محصولمو بیشتر معرفی بکنم، 200 میلیون پول در بیارم، 100 میلیون چک بدم، 100 میلیون هم بذارم جیبم. این ریسک پذیری رو میرسونه، حاضر ریسک کنه. این مثال بوده. حالا شما چه ریسکایی توی بیزنس داری؟ ببین ریسک درآمد متغیر داری. یعنی از همین الان بهت بگم، چه شمایی که بیزنس داری که اینو کامل درک میکنی، کسی که میخواد تازه بیزنس بزنه باید به این دقت کنه که ممکنه یک ماهی 200 ایکس بزنه، ممکنه یه ماهی 50 میلیون از جیبش بذاره توی کار. توی شروع کار که اصلا این اعداد بزرگ نیست، باید شما قرار بدی پول تا بیزنست رشد کنه. ریسک دوم، فشار کاری زیادی دارید. یعنی خیلی ها بهشون میگن که آقا چرا میخوای کسب و کار راه بندازی، بیزنس خودت داشته باشی؟ میگه چون صبح زود نمیخوام پاشم، چون صبح زود نمیتونم. اصلا چنین چیزی نیست. حالت کارمندی خیلی راحت تره. شما از 1 ساعت تا 1 ساعت میری سر کار. وقتی که صاحب بیزنس باشی ممکنه باید 5 صبح پاشی تا 1 نصف شب کار کنی. دیگه این کار خودته، دیگه کسی دعوت نمیکنه که زود بری، کار خودت میمونه. پس فشار کاری زیاد. و سومین ریسکی که خب خیلی زیاد هستش اینه که تو ممکنه یه کاری تو بیزنست انجام بدی که شکست بخوره. حالا این به خاطر اینه که احتمالاً قبلش به اندازه کافی تحلیل نکردی. ولی اشکال نداره، این شکستایی که داری میخوری به خاطر بی تجربه بودنته. پس این 3 ریسک رو باید بپذیری. و البته اگه آدم ریسک پذیری نیستی، شرایط خیلی استیبل و خیلی یکسانی میخوای، اصلا بیزنس واسه توصیه نمیشه. ولی اگه واقعا دوست داری بیزنس رو، باید ریسک پذیری خودتو تقویت بدی. ریسک درآمد، ریسک فشار کاری و ریسک از بین رفتن قسمتی از بیزنس. اگه آدما ریسک نکنن و بدونن دقیقاً تهش چی میشه، که اینجوری همه موفق میشن. همه تو هر شرایطی ریسک دارن. یعنی حتی تویی که کارمند هستی یا تویی که یک کسب و کار شخصی رو شروع کردی، شما هم ریسک کردی. و حال این همه کار بود میتونستی انجام بدی، چرا این کار رو انتخاب کردی؟ پس همه ریسک داریم، ولی توی بیزنس ریسک بالایی رو باید بپذیرید.